اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نصیحت امام حسین به یک مرد فقیر. واقعا قربانی از بزرگوار شدم که چقدر در مسائل زندگی و دنیوی زندگی انسان ها چقدر مطالب گرانبها و قیمتی در 14 سال پیش گفته. یک فقیر آمد خدمت امام حسین علیه السلام و کمک خواست. امام حسین علیه السلام کمک از او را کرد و بعد از او یک گفت ما میخوایم یک نصیحت کنیم تو را، و او که چون که تو فقیر استی و چون تو ممکنه بعضی اوقات یعنی باز بوری تو زگو کس کمک بخوایی دیگه از 3 نفر تو کوشش کنو که مدد بخوایی یا کمک بگیری یا رابطه خبر قرار که است کنی. یک ای است که از نفر دیندار که است کمک بخوایی، از نفری که با ایمان است کمک بخوایی، از نفری که خدا ترس است از او کمک بخوایی که او آبروی تو را حفظ مونه. یک. دو، انسان مروت و مردانگی، انسانی که دارای مروت باشه، مردانگی باشه، از این کمک بخوایی که تو را دستخالی را نمونه. انسانهای با غیرت، انسانهایی که مردانگیش زیاد است، اونها هیچ وقت فقیری واقعی را از خانه خو دست خالی رایی نمونه. سوم، از انسانی آبرودار که خودش آبرودار است، آبروهای انسانها را حفظ مونه. ما امروز میگرنی دمانی معاشره خود بسیار در آسانی آبروهای مردمها را، آبروهای انسانها را از بین مبری. لذا کوشش کو انسانهایی را پیدا کو که آبرودار است، از او کمک بخوای. که این 3 طایفه یا 3 گروه از انسان ها که صفت مولا بیان مونه، و که اگر انسان از نا کمک بخواه حتما پشیمانی نداره. امیدوارم که پروردگار عالم مو شما را که از اینتر افرادها روبرو کنه و مو شما را که از اینتر افرادها پیش کنه و رابطه مر برقرار کنه. نه انسانهای نامرد، نه انسانهای کمظرف، نه انسانهایی که آبروی انسان را بسیار در آسانی مبره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.